ساعت 5 صبح مرز بین آدم‌های معمولی و آدم‌های بیداره. در حالی که جهان هنوز در خوابه، یک اقلیت خاموش در حال ساختن سرنوشت خودشونن. این ساعت زمان سکوت نیست، زمان شکل‌گیری قدرت درونیه. اینجا جاییه که ذهن شفافتر از همیشه کار میکنه و اراده فرمانروایی میکنه. هر کسی که این لحظه رو تصاحب کنه یک قدم از بقیه جلو افتاده. راز واقعی موفقیت توی تاریکی قبل از طلوع پنهانه و امروز قرار این راز رو روشن کنیم. به کانال آلفای درون خوش اومدید. خیلی‌ها فکر میکنن که بیدار شدن تو این ساعت فقط برای اینه که به کارهای روتین برسن. اما اصل ماجرا یه چیز دیگه است که کمتر کسی بهش اشاره میکنه. وقتی عقربه های ساعت روی عدد 5 جفت میشن، یه انرژی خاص توی اتمسفر جریان پیدا میکنه که فقط نصیب کسایی میشه که اون لحظه بیدارن. انگار دنیا توی یه وضعیت تعلیق قرار داره و ذهن شما تنها گیرنده فعال توی اون منطقه محسوب میشه تا الهامات رو شکار کنه. این سکوت سنگین فضایی رو میسازه که توش میتونی صدای افکار واقعی خودت رو بدون نویز محیطی بشنوی و بفهمی واقعاً کی هستی. بیولوژی بدن ما توی این ساعت در حساس‌ترین حالت خودش قرار داره و ترشح هورمون‌ها طوری تنظیم میشه که تمرکز به بالاترین حد ممکن برسه. دانشمندان میگن مغز در این زمان در وضعیت آلفا قرار داره. یعنی همون حالتی که بین هوشیاری و شهود در نوسان و خلاقیت فوران میکنه. کسایی که این رازو میدونن از این پنجره زمانی برای حل پیچیده ترین مسائل زندگیشون استفاده میکنن، چون منطق و احساس با هم ترکیب میشن. در واقع 5 صبح زمانیه که نیمکره های مغز با هم صلح میکنن تا بتونی نقشه گنج زندگی خودت رو با دقت ترسیم کنی. جالب اینجاست که توی این ساعت اراده انسان در قدرتمندترین حالت خودش قرار داره، چون هنوز با وسوسه های روزانه و خستگی های فکری درگیر نشده. وقتی قبل از طلوع آفتاب از تخت بیرون میای، داری به ضمیر ناخودآگاهت پیام میدی که تو فرمانده این کشتی هستی و نه بقیه مردم. این پیروزی کوچک اولیه یه دومینوی مثبت راه میندازه که تا آخر شب تمام تصمیماتت رو تحت تأثیر قدرت خودش قرار میده. این همون رازیه که برنده ها رو از بقیه جدا میکنه. اونا قبل از اینکه مسابقه شروع بشه چند کیلومتر از بقیه جلوتر افتادن. محیط اطراف توی ساعت 5 صبح رنگ و بوی عجیبی داره. هوا خنک‌تر و انگار اکسیژن خالص‌تری توی ریه ها جریان پیدا میکنه که روح رو جلا میده. هیچ پیامکی نمیاد، هیچ ایمیلی لرزه به تنت نمیندازه و شبکه‌های اجتماعی توی سکوت مطلق فرو رفتن تا تو بتونی با خودت خلوت کنی. این تنهایی خودخواسته نوعی عبادت مدرن محسوب میشه که توش به جای حرف زدن با دیگران داری با هستی و کائنات ارتباط میگیری. انگار یک قرارداد نانوشته بین تو و صبح وجود داره که تو بیدار بمونی و اون هم رازهای مگوی دنیا رو بهت بگه. اگه دقت کرده باشی، اکثر نابغه‌ها و هنرمندهای بزرگ تاریخ شاهکارهای خودشون رو دقیقاً توی همین بازه زمانی خلق کردن و بهش ایمان داشتن. اونا میدونستن که طلوع خورشید فقط یک پدیده نجومی نیست، بلکه یک انفجار انرژیه که میتونه موتور محرک ذهن رو روشن کنه. وقتی خورشید شروع به بالا اومدن میکنه، فرکانس‌های زمین تغییر میکنه و کسایی که بیدارن این موج رو سوار میشن و جلو میرن. این راز یعنی همگام شدن با ریتم طبیعت، چیزی که آدم‌های مدرن با شب زنده‌داری‌های بیهوده
کاملا از دستش دادن و فراموشش کردن. خب دوست من، اگه تا اینجای ویدیو برات معنا داشته همین الان لایک کن تا بدونم تو هم جزو اون اقلیتی هستی که دنبال بیداری واقعیه. با سابسکرایب کردن هم به جمع کسایی اضافه میشی که هر هفته یه قدم جلوتر از بقیه حرکت میکنن. یکی از بخشای پنهان این ماجرا مفهوم پیروزی در تاریکیه که بهت اعتماد به نفسی میده که با هیچ کلاس موفقیت و کتابی به دست نمیاد. وقتی میبینی تمام چراغ‌های شهر خاموش و فقط چراغ اتاق تو روشنه، حس میکنی که نگهبان آگاهی این شهر هستی و این مسئولیت عجیبی داره. این حس متمایز بودن باعث میشه که ترسای بزرگت کوچیک بشن و چالشای زندگی دیگه اونقدرها که قبلا به نظر میرسید ترسناک و غیر قابل حل نباشن. تو یاد میگیری که چطور توی تنهایی و سکوت امپراتوری شخصی خودت رو بسازی و برای نبردهای سخت روزانه آماده بشی. راز اصلی ساعت 5 صبح در واقع توی توسعه درونی نهفته است. جایی که تو وقت داری بدون عجله به روحت برسی و اونو تغذیه کنی. مطالعه کردن، مدیتیشن یا حتی نوشتن افکار روی کاغذ در این ساعت تأثیرش 10 برابر بیشتر از هر زمان دیگه‌ای در طول 24 ساعته. ذهن مثل یه اسفنج خالی میمونه که آماده است تا عمیق‌ترین مفاهیم رو جذب کنه و اونها رو در اعماق حافظه بلند مدت خودش ذخیره کنه. این زمان فرصتیه برای بازسازی شخصیت و تراش دادن الماس وجودت که زیر لایه‌های روزمرگی و شلوغی‌های کاذب کدر و خاکی شده. اکثر مردم فکر میکنن که بیدار شدن تو این ساعت باعث خستگی میشه، اما راز برعکس اینه. این کار سطح انرژی حیاتی رو بالا میبره. وقتی بدنت رو عادت میدی که با ریتم کیهانی هماهنگ بشه، سیستم ایمنی و عصبی به یک تعادل پایدار میرسن که در طول روز احساس میشه. تو دیگه دنبال قهوه برای بیدار موندن نمیگردی، چون اون هیجان درونی ناشی از دستاورد صبحگاهی دوپامین طبیعی رو در خونت آزاد کرده. این همون جادوییه که باعث میشه چشمات برق بزنه و با لبخند به استقبال مشکلاتی بری که بقیه رو از پا در میاره. توی این مسیر تو با یک جامعه نامرئی آشنا میشی، یعنی همه اون کسایی که در سراسر جهان توی همین ساعت بیدارن و دارن تلاش میکنن. انگار یک رشته انرژی نادیدنی تمام این آدم‌های هدفمند رو به هم وصل میکنه و تو احساس میکنی بخشی از یک قبیله خاص هستی. این قبیله سحرخیز کسایی هستن که تقدیر رو خودشون مینویسن و اجازه نمیدن شرایط محیطی براشون تعیین تکلیف کنه که چطور زندگی کنن. حس تعلق به این گروه بهت قدرت میده که در برابر تنبلی و وسوسه های خواب زمستانی مقاومت کنی و همیشه بیدار بمونی. بیا به جنبه ماورایی این ماجرا نگاه کنیم. میگن در این ساعت پرده های بین جهان ها به نازکترین حد خودشون میرسه و دعاها مستجاب میشه. سکوت 5 صبح نوعی خلأ ایجاد میکنه که کلمات تو توش طنین انداز میشن و مستقیما به قلب کائنات نفوذ میکنن و اثر میذارن. خیلی از آدمهای معنوی معتقدن که در این زمان فرشته‌ها یا انرژی‌های برتر در حال تقسیم برکت و آگاهی بین بیداران زمین هستند. پس بیدار بودن در این لحظه فقط یک انتخاب شخصی نیست، بلکه حضور در یک ضیافت بزرگ آسمانی برای دریافت هدیه هاست. در واقع 5 صبح زمانیه که تو میتونی آینده رو قبل از اینکه اتفاق بیفته توی ذهنت طراحی کنی و با جزئیات دقیق ببینی. چون هیچ محرک بیرونی وجود نداره، قدرت تجسم تو به شدت بالا میره و میتونی مسیرهای جدیدی رو برای زندگی توی ذهنت بسازی. این تصویرسازی های صبحگاهی
به مرور زمان تبدیل به واقعیت‌های فیزیکی میشن، چون ذهن تو اونا رو به عنوان تنها حقیقت موجود پذیرفته. راز اینجاست که تو با بیدار موندن داری به جهان ثابت میکنی که برای رسیدن به رویاهات حاضری از آسایشت بگذری. نگاهی به طبیعت بنداز، پرنده ها دقیقاً توی همین ساعت شروع به خوندن میکنن، نه برای اینکه ساعت دارن، بلکه چون جریان انرژی رو حس میکنن. اونا میدونن که زندگی دوباره شروع شده و باید با آواز خوندن حضور خودشون رو در این چرخه عظیم و باشکوه اعلام کنن. تو هم به عنوان بخشی از این طبیعت اگه توی این ساعت خواب باشی، در واقع داری از یکی از مهمترین ریتم‌های هستی جا میمونی. بیدار شدن با اولین نشانه‌های نور، یعنی اعلام زنده بودن و حضور آگاهانه در سمفونی بزرگی که هر روز تکرار میشه. راز دیگه‌ای که کمتر کسی میدونه تأثیر این ساعت روی کنترل احساسات و مدیریت استرس در طول ساعت‌های شلوغ و پرفشار بعدی زندگیه. وقتی که تو صبح زود با آرامش و بدون استرس دیر رسیدن روزت رو شروع می‌کنی، یک زره روانی دور خودت می‌کشی که تا شب باقی میمونه. دیگه با بوق یک ماشین یا حرف تند یک همکار از کوره در نمیدی. این تسلط بر خود بزرگترین قدرتیه که یک انسان میتونه داشته باشه و کلیدش فقط توی اون بیدار شدن به موقع نهفته است. ممکنه اولش سخت باشه و بدنت مقاومت کنه، اما این مقاومت دقیقاً همون چیزیه که باید باش روبرو بشی تا قدرت ارادت رو محک بزنی. هر بار که زنگ ساعت رو قطع نمی‌کنی و از جات بلند میشی، داری یک لایه از ضعف‌های قدیمی وجودت رو پوست میندازی. این فرایند دردناک اما مقدس تو رو به نسخه‌ای از خودت تبدیل میکنه که قبلا حتی تصورش رو هم نمی‌کردی که بتونی باشی. راز 5 صبح در واقع یک سفر قهرمانی کوتاه و روزانه است که تو رو از تاریکی پیله به سمت روشنایی پرواز هدایت میکنه. در نهایت باید بگم که 5 صبح فقط یه زمان روی ساعت نیست، بلکه یک وضعیت ذهنی و یک سبک زندگی برای آدم‌های بیداره. این راز رو فقط کسایی درک میکنن که طعم گس و شیرین اون هوای دم صبح رو چشیدن و با تنهایی پرشکوهش رفیق شدن. وقتی بقیه بیدار میشن و میپرسن چطور اینقدر موفقی، تو فقط لبخند میزنی، چون میدونی چه گنجی رو توی تاریکی پیدا کردی. حالا که این راز رو شنیدی، انتخاب با توئه که توی خواب بمونی یا به جمع بیداران بپیوندی و سرنوشتت رو تغییر بدی. از فردا صبح انتخاب با توئه. اگه آماده‌ای وارد سطح بعدی زندگیت بشی، کانال رو دنبال کن و این ویدیو رو برای کسی بفرست که وقتش بیدار شه. ما اینجا فقط محتوا نمی‌سازیم، ما ذهن‌ها رو فعال می‌کنیم.